واکنش های اعتراضی به مرگ مهسا امینی دختر 22 ساله سقزی در پی خشونت گشت ارشاد همچنان ادامه دارد. از سقز کردستان تا تهران پدر مهسا امینی نیز با رد بیمار بودن دخترش فیلم بازداشتگاه را تخطی شده دانست. افشار سیگارچی مرور دارد بر آخرین خبرها در این ارتباط. بله پیام، در ادامه گسترش خشم و اعتراض عمومی از خشونت منجر به مرگ مهسا امینی توسط گشت ارشاد، جمعیت دانشجویان دانشگاه تهران امروز یک شنبه 27 شهریور با شعار زن زندگی آزادی تجمعات اعتراضی برگزار کردند. دانشجویان ضمن خواندن سرود همراه شو عزیز، پیوستن مردم به یکدیگر را خواستار شدند و گفتند این درد مشترک هرگز جدا جدا درمان نمی شود. اما در شبی که گذشت، یعنی شنبه شب، شهرهای سقز و سنندج نیز شاهد حضور جمعی از مردم بود. بر اساس تصاویری که به دست صدای آمریکا رسیده، اعتراضات در سقز و سنندج با خشونت ماموران امنیتی مواجه شده که در پیان چندین تن زخمی شدند که گفته میشه دست کم حال دو تن از اونها به نامهای کیان درخشان و محمد پارسا صحت بخیمه. در مورد کیان درخشان گفته میشه که 4 تیر ساچمه به او اصابت کرده که 3 تا به قلب و یکی هم به سرش خورده. پیرامون اعتراضات شنبه شب اضافه کنم که برخی منابع از بازداشت ده‌ها تن در جریان اعتراضات در شهرهای سقز و سنندج خبر میدن. در طی روزهای اخیر همچنین رسانه‌ها و نهادهای حکومتی ضمن رد اتهام خشونت از سوی نیروی انتظامی در مرگ مهسا، با انتشار تصاویری از حضور او در بازداشتگاه دلیل مرگ او را سکته و سابقه بیماری او عنوان کردند. پدر مهسا امینی در واکنش به انتشار این تصاویر و البته مطرح شدن سابقه بیماری دخترش روز یکشنبه در گفتگو با روزنامه همیان گفته که فیلم بازداشتگاه تقدیم شده و موضوع سابقه بیماری مهسا یک دروغه. مهسا سر یا بیماری زمینه‌ای نداشته. امجاد امینی پدر مهسا در گفتگوی دیگر با امتداد هم گفته دخترهایی که همراه مهسا بودن با او تماس گرفتن و گفتن که مهسا را زدند. به گفته آقای امینی در ماجرای تدفین هم حکومت می‌خواسته که شبانه دختر او را دفن کنه. او در ادامه افسود که از پزشکی و قانون درخواست کردن که ببینن آثار کبودی روی پای دخترش برای چه هستش و گفته که هیچ کس به او جوابی نداده. به گفته آقای امینی به هر کسی هم که گفته ایشون رو دست به سر کرده و آخرش هم هیچ کس برای پاسخگویی به ایشون نیومده. در همین ارتباط و مسائلی که مربوط به روندی بوده که در ته دورانی که مهسا در بیمارستان بوده گفته میشه که شماری از پزشکان و کادر درمان بیمارستان کسرا در تهران که مهسا امینی در اونجا بستری شده در گذشت برای کتمان حقیقت تحت فشار قرار گرفتن و توسط نهادهای امنیتی تهدید شدند. بنابر اطلاعاتی که به بخش فارسی صدای آمریکا رسیده، مقامات امنیتی جمهوری اسلامی به شدت پزشکان را زیر فشار گذاشتند و یکی از این پزشکان را که در توییت اصابت ضربه به سر مهسا را تایید کرده بود مجبور کردند که توییتش رو پاک کنه. روز گذشته صفحه اینستاگرامی بیمارستان کسرا بیانیه‌ای منتشر کرده بود که در آن به روشنی اعلام کرده بود که زمانی که مهسا به بیمارستان منتقل شده علائم حیاتی نداشته و دچار مرگ مغزی شده بود. البته پست اینستاگرامی بیمارستان کسرا کمی بعد بدون هیچ گونه توضیحی از این صفحه پاک شد. پیرامون واکنش‌ها از سوی اهالی رسانه، مطبوعات، فعالین و احزاب نیز بگم که همزمان با اون که بیشتر روزنامه‌های صبح روز یکشنبه در سوگ مهسا نوشتن، کیهان و ایران همچنان عملکرد گشت ارشاد و سیاست حکومت در این زمینه رو مورد حمایت قرار دادن. در همین حال احزاب کرد فراخوان‌هایی هم صادر کردن مبنی بر اعتصاب عمومی در روزهای آتی. هم مرکز همکاری احزاب کردستان ایران در فراخوانی خطاب به مردم، احزاب سیاسی ایران، کردستان و سازمان‌های جامعه مدنی خواهان اعتصاب عمومی در اعتراض به بازداشت و مرگ مهسا امینی به دست نیروهای گشت ارشاد فرماندهی نیروی انتظامی جمهوری اسلامی شدند. در روزهای اخیر بسیاری از چهره‌های سرشناس داخلی و خارجی در این مورد اظهار نظر کردند، حتی اونها که همین الان در درون حاکمیت سمتی دارند. این بخشی از اظهارات شنبه شب مسعود پزشکیان نماینده تبریز در مجلس. زمان شاه خیلی راحت آدم از امام حسین و از حضرت علی و از اسلام و از دین میگفت، برای اینکه خیلی راحت میتونست از عدالت، انصاف، صداقت، شجاعت این عزیزان بگه.
اون وقت بود کشور رو میگیرن دختر مردم به خاطر اینکه 4 تا موش بیرونه میبرن و بعد مردهشو تحویل میدن. چجوری آدم به فضل به خاطر موی سرش بیرونه میبریم وضعیت رو بعد تحویل به اصطلاح خانواده میدیم؟ خیلی سخته، خیلی غیر قابل قبول این رفتار ما. خدا به ما رحم کنه، خدا به بچه‌های ما، به آینده ما. در واکنش دیگر، جلیل رحیمی جهان آبادی عضو کمیسیون امنیتی مجلس پیرامون برخورد منجر به فوت مهسا امینی گفت جز طالبان هیچ کس این رفتار رو با شهروندانش نمی کنه. اما مرگ مهسا امینی در رسانه‌های منطقه هم بازتاب ویژه‌ای داشته. سران خاطری از عراق نگاهی انداخته به پوشش رسانه‌های منطقه از مرگ مهسا امینی و اعتراض‌های پس از آن. بیشتر رسانه‌های منطقه به مرگ مهسا امینی و اعتراضات پس از آن پرداختند. وبسایت العربی مرگ مهسا امینی تحت شکنجه گشت ارشاد و همچنین تظاهرات مردم در سقز، سنندج و تهران را پوشش داده. اسکای نیوز در مورد آغاز تظاهرات در مراسم خاکسپاری مهسا امینی، سرکوب معترضان در کردستان و واکنش‌های داخلی و خارجی نوشته. الجزیره خشم مردم از مرگ مهسا امینی و ابعاد مختلف اون رو پوشش داده، از اعتراضات مردم گرفته تا خواسته ابراهیم رئیسی و بیانیه بیمارستان کسرا. از شرق الاوسط به واکنش های بین المللی از مرگ مشکوک مهسا امینی پرداخته. الحره در مطلبی با عنوان مرگ بر خامنه ای، مرگ مهسا امینی موجی از اعتراضات رو در ایران برانگیخت، واکنش های داخلی رو پوشش داده. الهلنت هم نوشته به خاطر روسری کشته شد، مرگ دختر جوان در ایران شعله اعتراضات رو برافروخت. وبسایت ایلاف در مورد سرکوب معترضان در تهران، سقز و سنندج و واکنش های دولتی نوشته. آی 24 نیوز در مورد شعارهای مردم و اعتراضات علیه مقامات جمهوری اسلامی و همچنین در حمایت از مهسا امینی نوشته. میدل ایست آنلاین هم به تظاهرات مردم پرداخته و نوشته خاکسپاری مهسا امینی به محاکمه نظام دینی در ایران تبدیل شد. اما کلیت گشت ارشاد هم در بسیاری از رسانه‌های منطقه پوشش داده شده. حتی وبسایت الحره گشت ارشاد رو با پلیس حسبی داعش مقایسه کرده که اقداماتشون خیلی به هم شباهت دارند. سوران خاطری، صدای آمریکا، اربیل. امجاد امینی، پدر مهسا امینی، در گفتگوی اختصاصی که روز یکشنبه با صدای آمریکا داشت، درباره روند ترخیص دخترش و اصرار مسئولان حکومتی برای دفن سریع پیکر او توضیحات دادی که میشنویم. ما پرونده مریض و جنازه رو چه بودم و پزشکانی اصلا نذاشتن من برم تو. نمیدونم، همه جنازه در من رو نگه داشتن بردن تو. بعد از یکی دو ساعت آوردن بیرون، پوشیده بود، اصلا داخل یه صندوق درش رو بسته بودن که اصلا من نمیدونستم باید چی کار کردن، چه بلای به سر جنازه آوردن، خدا میدونه. حقیقتش من هیچ خبری از این ندارم. بعد ما رو آوردن با یه آمبولانس فرستادن فرودگاه و بردیم تبریز. وقتی بردن تبریز اونجا هم اصرار کردن که بعد همون امشب ما باید بیارمش سقز. هرچی اصرار کردم گفتم بابا این جنازه الان از ظهر داره تو این صندوقه، این اصلا الان بو گرفته، باید ما اینو چطوری ببریم؟ بذارید سرخونه یکی از بیمارستانا فردا میبریم. هرچی اصرار کردم قبول نکردن. یه طرف فرماندار زنگ زد، یه طرف استاندار زنگ زد آقا بیارش سقز ببر سرخونه سقز. دیگه اینقدر گفتم باشه ببریم سرخونه سقز. قرار بود بیاریم سرخونه سقز تا ساعت 8 صبح اینا ببریم. من با پیام داده بودم، من با تمام همشهریام از دوستانم گفته بودم آقا ما ساعت 9:30 این جنازه رو دفن میکنیم. به همه اطلاع داده بودم. بچهای خودم تهران بودن، ساعت 12 حرکت کردن. هر چی اینو گفتم گفتن آقا نمیشه، باید شب همین شب خاکسواری بشه. دیگه اومدیم طرفای سقز، وسط راه فرماندار و نماینده اومدن من آوردن تو ماشین خودشون. خیلی خواهش کردن که بله باید همین امشب اجرا بکنم. گفتم آقا من شب نمیتونم اینو خاکسپاری کنم، من به مردم قول دادم، من فامیل دارم، من دوست دارم، من همسرم هنوز تهران نرسیده سقز. اینقدر اصرار کردم از اینا، اونا هم هرچی اصرار کردن من قبول نکردم. گفتم آقا من این وسط راه منو پیاده کنید، خودتون جنازه رو ببرید دفن کنید دیگه، وقتی بزور شما هست، وقتی اجبار میکنید آقا دیگه منو نمیخواد که آقا جنازه رو خودتون ببرید، ولی من شکایت میکنم به دنیا، میگم جنازه منو فرماندار دزدیده.
واقعا میخواستن اصلا من هیچ خبری نداشته باشم، خودشون ببرن خاکسپاری کنن. من اینو که گفتم فرماندار این بخدا ترسید و اینا، گفت آقا نه نمیشه، اگر شما راضی نباشی نمیشه. گفتم پس آقا ببری سر خونه بیمارستان سقز تا صبح ساعت 8. شما میگین آقا باشه، من نمیگم 10، بذار ساعت 8 اجرا بشه این برنامه. هر چی اصرار میکنن اینا دیگه نیروهای زیادی خیلی اومدن، در حال آوردیم سقز، نذاشتن چیزام ببریم سرخونه بیمارستانم ببریم. گفتن آقا شلوغ میشه، به خاطر این شلوغ نشه نمیبریم اونجا، همین مستقیم میبریم قبرستان آیچی. امجد امینی در ادامه گفتگوی اختصاصی با صدای آمریکا درباره ابهامات موجود در مورد تحقیقات پزشکی قانونی هم توضیحات داده و در مورد وعده مسئولان برای تحقیقات بیشتر و احقاق حق ابراز ناامیدی کرده. و دیشون قول دادن، قول میدن، میگن این کارو میکنیم، ولی به خدا من به قول اینا هیچ اطمینانی ندارم. هیچ قول میدن ولی من 100% میدونم دروغه، 100% میدونم دروغه. چون جنازه پسرم، دخترم رفت دیگه، دخترم از این دنیا رفت، دخترم چی زنده نمیشه دیگه. من اینم خواهشم اینه حداقل برای بقیه دیگه مردم نشه. پدر مهسا امینی در ادامه گفتگو با صدای آمریکا درخواستی هم از جامعه جهانی داشته که میشنویم. میخوام از همه میخوام خون دختر من پایمال نشه. این اشخاصی که این رفتارا رو کردن، این اشخاصی که اینجوری باعث مرگ یه دختری به 22 ساله جوان اینجوری شدن، حداقل تنبیه بشن، حداقل یه جوری بشه مجازات بشن این واقعا. نسخه کامل این گفتگو در وبسایت و شبکه‌های اجتماعی بخش فارسی صدای آمریکا در دسترس است. گفتگوی اختصاصی و ویژه با پدر مهسا امینی درباره شرایط او و اینکه او میگوید زیر شرایط زور و اجبار مسئولان حکومتی است. و اما خبر درگذشت مهسا امینی، رسانه‌های اروپایی و غربی هم در این رسانه ها بازتاب گسترده‌ای داشته. سارا دماوندان از آلمان به برخی از واکنش مقام‌های اروپایی و رسانه‌های مطرح غربی پرداخته. مهسا امینی یکی دیگر از قربانیان گشت ارشاد در ایران، نامی که در دو روز گذشته ترند جهانی شد و اغلب رسانه‌های جهان خبر درگذشت او و حوادث پس از آن را پوشش دادند. هفته نامه معتبر اشپیگل آلمان با انتشار تصویر زنانی با پوشش چادر به مسئله حجاب اجباری در ایران و مرگ مهسا اشاره کرده و نوشته هر کسی که قوانین سختگیرانه پوشش در ایران رو زیر پا بگذاره باید منتظر مجازات های شدید باشه. شبکه انتیوی آلمان هم با انتشار خبر درگذشت مهسا امینی و تصاویر او به ادعای مقامات ایران درباره چگونگی مرگ مهسا که به گفته آنها ناشی از عارضه قلبی بوده اشاره کرده و گفته که با این حال خانواده مهسا میگن او بر اثر ضربات به سر جان داده. روزنامه فرانسوی لیبراسیون هم در یک گزارش مفصل اعتراضات دو روز اخیر به کشته شدن مهسا امینی رو سرآغاز یک جنبش اعتراضی علیه رژیم جمهوری اسلامی ایران توصیف کرده. مرگ مهسا امینی علاوه بر رسانه‌های غربی واکنش برخی چهره‌های شناخته شده هم به دنبال داشته، از جمله امید نوری پور نماینده ایرانی تبار حزب سبزها در پارلمان آلمان که با انتشار توییتی به مرگ مهسا و مسئله حجاب اجباری در ایران پرداخت و نوشت که دهه‌هاست جمهوری اسلامی زنان رو تحت خشونت قرار داده و این باید به پایان برسد. بیژن جیرسرایی یکی دیگر از اعضای ایرانی تبار بوندستاگ هم با انتشار هشتگ مهسا امینی و تصویر او روابط کشورهای اروپایی با جمهوری اسلامی ایران را مورد انتقاد قرار داد و نوشت ناامید کننده است که حتی کشورهایی با سیاست خارجی و به اصطلاح فمینیستی این جنایات وحشتناک علیه زنان را نادیده می گیرند. مسعود قره‌خانی نماینده ایرانی تبار پارلمان نروژ و همچنین روزنامه داگ بالدت این کشور به چگونگی جان باختن مهسا امینی، مسئله حجاب اجباری در ایران و برخوردهای خشونت‌آمیز پلیس با زنان پرداختند. سارا دماوندان، صدای آمریکا، هانوفر آلمان.
و اما پس از گذشت دو روز از جان باختن مهسا امینی و بی پاسخ ماندن بسیاری از پرسش‌ها در خصوص این اتفاق، بسیاری چه در جهان واقعی و چه در فضای مجازی خواهان پاسخگویی مسئولان جمهوری اسلامی هستند. برای مرور واکنش کاربران در شبکه‌های اجتماعی با روزیتا ایران دوست همراه می‌شیم. حجم واکنش‌ها بسیار گسترده است و به همین دلیل در این بخش به واکنش‌های داخلی نگاهی می‌اندازیم. بسیاری از شخصیت‌های شناخته شده در دو روز گذشته به این حادثه واکنش نشون دادند. محمد ابطحی از چهره‌های سیاسی اصلاح طلب واکنش‌های متفاوتی به این حادثه داشته و در واکنش به توییت انسی خزعلی میگه: شنیدم خانم خزعلی گفتن خیلی متاسفم. اگر این موضوع از معاونت زنان ریاست جمهوری کافیه، گفتم گفته باشم. آقای ابطحی در توییت دیگه‌ای هم میگه: حتی خبر توجیه و ارشاد همراه با سکته و کمای مهسا امینی کافیه تا چند نسل از هرچه دینداری، توجیه و ارشاد متنفر بشن. امریکه آیت الله امجد هم صریحاً به اون اشاره کرده. گوش همه برسارید که محمود امجد بارها گفته به گوش هر کس دل شما برسید به علماء بگن این اسلامی که ما واسه خودمون درست میکنیم، درست کردیم، هزاران بار از خوف نجسته و بتره. اکانت اینستاگرام توانا مطلب ابوالفضل قدیانی فعال سیاسی رو منتشر کرده که گفته مقصر و مسئول اصلی در این فاجعه علی خامنه‌ایه که باید پاسخگو باشه. رفتار طالبانی گشت ارشاد به گفته مرتضی کواکبیان دبیر کل حزب مردم سالاری و همینطور کارزاری برای جمع کردن گشت ارشاد بود دیگه این داستان بوده. مسئله که کاربران بسیاری معتقدن چنین کارزاری با وجود جمهوری اسلامی بی‌معناست و مشکل خود نظامه و حالا بسیاری از کاربران شبکه‌های اجتماعی با کارزار روسری سوزان همراه شدند. ایران وایر هم ویدیوی تعدادی از زنانی که به این کارزار پیوستن رو به اشتراک گذاشته. زهرا یگانه نویسنده افغان هم در پیام صوتی که برامون فرستاده این رفتارها رو با عملکرد طالبان مقایسه کرد. قتل خانم مهسا امینی روایت دیگری از تعصب و افراطیت هست، از دیکتاتوری هست، چیزی که در افغانستان ما قبلا هم شاهد از اون بودیم. فرخنده دختری که به بهانه توهین به اسلام زیر مشت لگد رهگذران جان داد و با آتش کشیده شد. در ایران نظام حاکم در واقع از آزادی مردم ترس دارن و حراس دارن و اسلام رو بهانه قرار میدن و حجاب رو بهانه قرار میدن تا بتونن به او بهانه اقتدار و دیکتاتوری خود حفظ بکنن. بخش دیگه ای از واکنش با به پست ها و پیام های هنرمندان و ورزشکاران برمیگرده. رضا صادقی در اینستاگرام نوشته اونایی که بچه دارن و اتفاقا دختر خوب میفهمن یعنی چی نگران فرداشون بودن و در ادامه هم میگه مگه میشه ساده رد شد از این فاجعه. ولی شاید گفت ویدیوی شراره دولت آبادی بیشتر از همه در شبکه های اجتماعی دست به دست شده. خانواده نداریم، دختر نداریم، خواهر نداریم. شما از چه قومی هستین آخه؟ از کجا اومدین شما؟ لعنت به تک به تکتون بیاد، شرم به همه تون بیاد که بویی از آدمیت و انسانیت نبردیم. انقدر عصبانیم، از خودم خجالت میکشم. همکارا، هممون باید سرمونو بذاریم زمین بمیریم. انقدر بی غیرتی. میدونین چرا؟ هنرمندایی که دنبال عنوان، دنبال موقعیت هستین، بازم برین دنبالش. وزیر ارشاد ما میگه ما هوای هنرمندایی رو داریم که هوامون رو داشته باشن. آقا من به سهم خودم هوای شما رو ندارم، نمیخوام هم داشته باشم، شما هم نمیخواد هوای من رو داشته باشین. که اگر حسن یزدانی کشتیگیر هم در اینستاگرام در استوری خودش مطلبی رو به اشتراک گذاشته و به خانواده مهسا تسلیت گفته.
کاریکاتورها و انیمیشن هایی هم در واکنش به جان باختن مهسا امینی بخشی از واکنش ها رو به خودش اختصاص میده. از اکانت دست و طرح تا کاریکاتورهایی از فرشاد منفرد و هادی حیدری که در دو روز گذشته مطالب متعددی رو به اشتراک گذاشته. البته لازم این رو هم بگم که هشتگ مهسا امینی در توییتر تا یک شنبه 27 شهریور از مرز 2 میلیون توییت و باز توییت گذشت و با حدود 11 میلیون لایک رکورد هشتگ اعدام نکنید در سال 1399 که ترند جهانی شده بود رو شکست. در بخش‌های بعدی هم به واکنش‌های کاربران غیر ایرانی که با هشتگ مهسا امینی به انگلیسی که از ترندهای برتر توییتر هم شده رو مرور می‌کنیم. دکتر مازیار صدری فوق تخصص مراقبت‌های ویژه از لندن ما همراه هستند. دکتر صدری، مقامات جمهوری اسلامی میگن مرگ مهسا امینی ناشی از عارضه قلبی ناگهانی بوده، در حالی که عکسای منتشر شده از او بر تخت بیمارستان حکایت از خونریزی از گوشش داره. آیا شما به عنوان پزشک بفرمایید که ممکنه که بر اثر عارضه قلبی از گوش بیمار خون بیاد؟ درود بر شما. متاسفانه این یه دروغ بسیار عامیانه است. اینکه عارضه قلبی بتونه به این با اون چیزی که من در ویدیو دیدم کسی رو بکشه، چنین چیزی اصلا امکان پذیر نیست. در سال گذشته در بریتانیا جمعیت 65 میلیون یک نفر در سن ایشون از عارضه قلبی مرده و اون هم مرد بوده و خانم ها با توجه به اینکه به خاطر هورمون های جنسی در مقابل بیماری قلبی تا سن یائسگی مقاوم هستن، چنین چیزی درشون بسیار نادر هست. بنابراین چنین چیزی یک دروغ ساده لوحانه و عامیانه هست و جنبه علمی نداره. در مورد خونریزی گوش باید عرض کنم که در این موردی که می‌فرمایید علتش، شایع‌ترین علتی که میتونه وجود داشته باشه، آسیب به بافت‌های اطراف گوش، چه بافت نرم هست و یا استخوان گیجگاهی و یا شکستگی قاعده جمجمه، که اینها شایع‌ترین علت خونریزی هستش که من در عکسایی که دیدم میتونه وجود داشته، یعنی هستش. و این چیزیست که من هر روز در بخش مراقبت‌های ویژه اعصاب باش برخورد میکنم و کاملا آشنایی دارم باش. هنوز پزشکی قانونی علت مرگ رو رسما اعلام نکرده، ولی قبلا مقامات گفتن که مهسا دچار مرگ مغزی شده بود. مرگ مغزی چگونه رخ میده و پیش شرط‌های اتفاق منجر به مرگ مغزی چیه؟ حضورتون عرض شد که همطور که عرض کردم این تخصص من هست و چیزیست که من بسیار بسیار میبینم این رو. با ویدیویی که دیدم و عکسایی که دیدم تقریبا تشخیص مشخص هست به عنوان پزشکی که هم در ایران هم در انگلستان قسم یاد کرده که حقیقت رو بگه، میتونم تشخیص بیماری رو کاملا مطرح بکنم و تشخیص بیماری مشخص هست برای این مسئله. صدای من رو دارید شما؟ صدای من رو دارید؟ بله بله صداتون. ببخشید یه لحظه فکر کردم قطع شد. کاملا مشخص است. من ویدیویی رو که دیدم ایشون وقتی که وارد اون سالن شدن یه مقداری حالت بیقرار داشتن و بعد از اون حالتی رفتن صحبت کردن. این مرحله هستش بعد از یک خونریزی مغزی به اسم اکسترا جورال هیماتوما یا هیماتوم خارج پرده های مغز، کاملا به این ترتیب بروز میکنه. تشخیصش برای کسی که متخصص هست بسیار بسیار واضحه. وقتی که مریض ضربه میخوره، یک شریانی هست که در ناحیه گیجگاهی عبور میکنه، این شریان پاره میشه و خونریزی میکنه ازش و بعد از اینکه حجم خونریزی به حد خاصی میرسه، این مریض ناگهان به صورت قش پیدا میکنه، همین چیزی که دیدیم، ولی در اون فاصله مریض کاملا علائمش کم هست. اگر من این رو در این عکسی که خدمتتون بخوام نشون بدم، این مقدار خون هست که در سی تی اسکن میبینید و این بافت مغز هست که در کنار اون قرار گرفته. وقتی که این مقدار خونریزی یواش یواش حجمش زیاد میشه، بافت مغز رو فشار میده و باعث فشار بر ساقه مغز و مرگ مغزی میشه که دقیقاً حالتی است که در اینجا دیدیم. در موقعی که ایشون وارد شده، این حجم خونریزی
کم بوده و ایشون به خاطر همین هوشیار بودند، ولی کن حجم خونریزی که زیاد شده این به قول معروف باعث شده که این مسئله قش کردن ایشون پیش بیاد. این یک مسئله کلاسیک جراحی اعصاب هست و من بارها و بارها دیدم و تقریبا تشخیص مسجل هست از نظر من که در بارها در دادگاه انگلستان به عنوان کارشناس حضور پیدا کردم و امیدوارم که پزشکان پزشکی قانونی ایران به قسمشون پایبند بمانند و حقیقت رو همونطور که هست منعکس بکنند تا این تشخیصی که تقریبا برای هر کسی که در این زمینه متخصص هست واضح هست رو بگذارند و پرده پوشی در این زمینه صورت نگیره. در پی واکنش گسترده شهروندان و کاربران فضای مجازی به برخورد شدید و قهری پلیس با مهسا امینی که منجر به کما رفتن و در نهایت مرگ او در بیمارستان شد، تصاویر منتشره از ایران از حضور اعتراضی مردم در خیابونها خبر میده. افشار سیگاچی و جزئیات بیشتر. بله آریان، از ساعت ابتدایی اعلام این خبر در تصاویری که در شبکه‌های اجتماعی منتشر شد نشان داده میشه که خیابون‌های منتهی به بیمارستان کسرا به شدت امنیتی هستش. در برخی تصاویر نیز برخورد نیروهای امنیتی با شهروندان گزارش شده. از ساعتی پیش این حضور به تجمعات اعتراضی برخی از شهروندان تبدیل شده که علیه مقامات جمهوری اسلامی و در برخی نقاط هم به در برخی مواقع هم به کلیت علیه کلیت نظام شعار میدن. بخشی از آنچه که امشب در جریان بوده رو ببینیم. اینجا خیابون احمد قصیر پایین تر از میدان آرژانتین، جمعیت اعتراضی مردم به هوای مهسا امینی شعار میکشم میکشم آنکه خواهدم کشت. میدون آرژانتین 26 شهریور. در تصاویر دیگری هم نشان داده میشه که برخی از زنان با برداشتن روسری در کنار خیابان در اعتراض به مرگ دختری که در راستای تفکر ایدئولوژیک جمهوری اسلامی و حجاب اجباری کشته شد شعار اعتراضی سر دادند. در واکنش‌های مطرح شده پیرامون خشونت منجر به مرگ مهسا، سعید دهخان وکیل دادگستری در ایران در توییتی رهبر جمهوری اسلامی ایران را به عنوان فرمانده کل نیروهای مسلح در ایران در قتل مهسا امینی مسئول دانست. در تصاویر دیگری که از تجمع اعتراضی شهروندان در منتشر شده در شبکه‌های اجتماعی نشان داده می‌شود که معترضان فریاد مرگ بر خامنه‌ای سر می‌دهند. همزمان گزارش شده که فضای شهرهای کردستان امنیتی است و حکومت میکوشد با استقرار نیروهای امنیتی خود را در واقع نیروهای امنیتی خودش از فراخوان احتمالی و حضور احتمالی مردم جلوگیری کنه. مهسا امینی دختر 22 ساله سنندجی که به اتهام بدحجابی بازداشت شد به کما رفت و در نهایت درگذشت. مرگی که بسیاری آن را یک نوع قتل حکومتی میخوانند، هرچند که حکومتی ها میکوشند توجیه کنند که در واقع آنچه که بر مهسا رفته یک مرگ طبیعی بود و مسئله خشونت یا قتل هم نبوده یا مسئله که اینچنین مطرح میشه. اما تصاویر همین امشب و اعتراضات امشب هم نشون میده که چطور حکومت از طریق نیروهای شخصی معترضان را سرکوب میکنه.
بر اساس آنچه که تاکنون گذشته، جمهوری اسلامی در تاریخ 40 ساله خودش نشون داده که هیچ اعتراضی رو بر نمیتابه، چه کوی دانشگاه 78، چه پس از انتخابات 88، چه دیمای 96، چه آبان 98، چه اعتراض به بیابی خوزستان و اصفهان و چه اعتراض به نیست کردن دختری 22 ساله چون مهسا امینی. البته بگم که مهسا امینی اولین شهروندی نبوده که پس از بازداشت و زمانی که در اختیار نیروی امنیتی و انتظامی بوده جون خودش رو از دست داده. پیش از او سعیدی سیرجانی، زهرا کاظمی، زهرا بنی یعقوب، ستار بهشتی، کاووس سید امامی و محمد راجی هم پس از بازداشت و در بازداشتگاه و زندان جون خودشون رو از دست دادن. و البته نتیجه شکایت هیچ کدوم این موارد هم به جایی نرسید و نیروی انتظامی دلایل مرگ رو مرگ طبیعی، سکته مغزی و خودکشی اعلام کرد. مراسم خاکسپاری مهسا امینی، دختر جوانی که ساعتی پس از بازداشت توسط ماموران گشت ارشاد در وضعیتی بحرانی به بیمارستان منتقل شد و روز جمعه پس از چند روز در کما بودن درگذشت، روز شنبه 26 شهریور با حضور گسترده مردم در آرامگاه آیچی شهر سقز و تحت تدابیر شدید امنیتی برگزار شد. افشار سیگارچی در بخش دیگر استودیو همراه ماست با جزئیات بیشتر. افشار، در ابتدا اشاره کنم که در گزارش پیش رو تصاویری پخش خواهد شد که ممکنه برای برخی ناراحت کننده باشه. پیکر مهسا امینی، دختر 22 ساله سقزی که در پی بازداشت از سوی گشت ارشاد جانش رو از دست داد، امروز شنبه 26 شهریور به خاک سپرده شد. جینا بخور بردم، جینا خواهی کنه تایه زنی چیه گلو بیداری زادر تایی که جنگ بار کردم بخور بردم. پیکر مهسا امینی بامداد امروز شنبه به سقز منتقل شد و حکومت در تلاش بود برخلاف روال هر چه سریعتر حوالی ساعت 2 تا 3 بامداد پیکر او را خاک کند، که خانواده مهسا امینی با حمایت مردم اجازه انجام این کار را ندادند. مراسم خاکسپاری مهسا امینی با حضور گسترده مردم سقز همراه بوده، مردمی که خود را در این غم شریک می‌دانند. در پی خشونت منجر به مرگ این دختر 22 ساله سقزی، روز شنبه مردم سقز در این مراسم شعار های علیه رهبر جمهوری اسلامی و سیاست حجاب اجباری سر دادند. برخی از منابع از تیراندازی نیروهای ضد شورش به سمت معترضان و زخمی شدن چند نفر خبر دادم. همچنین گفته شده که در میدان قدس سقز گاز اشکا شلیک شده. تصاویری که در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده نشون داده میشه که مردم معترض سقز پس از برگزاری مراسم خاکسپاری مهسا امینی به سمت ساختمان فرمانداری حرکت کردن. اشاره کنم همزمان با پایین اومدن سرعت اینترنت در ایران، گزارش شده که اینترنت در سقز به طور کلی قطع شده. همچنین به گزارش سایت حقوق بشری هنگام، روز شنبه همزمان با انتقال پیکر مهسا امینی به زادگاهش، تمام راه‌های منتهی به شهر سقز برای جلوگیری از ورود مردم دیگر شهرها مسدود شده. در پایان اشاره کنم که دقایقی پیش بیمارستان کسرا در بیانیه در یک پست اینستاگرامی به یک بیانیه ساده
صادر کردن و در اون اشاره کردن که مهسا امینی بدون علائم حیاتی به این بیمارستان ارجاع داده شده. در این پست اینستاگرامی اومده که مهسا امینی در ساعت 8:22 دقیقه روز سه‌شنبه 22 شهریور بدون علائم حیاتی و در وضعیت مرگ مغزی به بیمارستان کسرا ارجاع شده و به رغم احیای قلب دوباره در روز جمعه دچار ایست قلبی شده و درگذشته. البته یک نکته گنگ در این بیانیه بوده که کماکان در این بیانیه بیمارستان کسرا علت مرگ اشاره‌ای نشده و لازم به ذکره که به رغم گذشت نزدیک به 50 دقیقه پست اینستاگرامی خودش رو پاک کرده.